درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. یک گزارش تحلیلی دارم براتون آماده کردم. مدتی که داشتم بهش فکر میکردم در ارتباط با صلح خاورمیانه و اهمیت این موضوع. یک سری مطالبی رو گردآوری کردم که اکثرتون میدونید، فقط من میخوام این نقطه ها رو به هم وصل بکنیم تا متوجه بشیم که چرا این برقراری صلح در خاورمیانه، یعنی از بین بردن دشمنی اسرائیل و به اصطلاح فلسطین یا دشمنی یهودیان و مسلمانان در اسرائیل، چرا انقدر مهمه. قبل از اینکه این بحث رو شروع کنم میخواستم دعوت به همکاری بکنم از کسانی که در زمینه انیمیشن و گرافیک، سافرهای گرافیکی دست توانا دارن، مثلا با افتر افکت یا سافرهای دیگه. من یه ذره آپدیت شدم تو این چیزا، زیاد آشنا نیستم. میدونم خیلی نرم افزارهای بروز توانایی الان در بازار هستش که میشه باهاش کار انیمیشن خیلی فوق العاده انجام داد. من زیاد وارد نیستم. دوستانی که در این زمینه تخصص دارن ازشون دعوت به همکاری میکنم برای اینکه این بحثی که الان میخوام انجام بدم رو، این تحلیل کردم میخوام خدمتتون ارائه بدم رو در قالب مثلا یک کلیپ 10 دقیقه‌ای یعنی به صورت انیمیشن در بیاریم. ایده‌شو دارم. حتی اگر هزینه‌ای هم داره بعد میتونیم با هم صحبت کنیم ببینیم چند ساعت کار هست و چقدر هزینه‌شه، میتونیم براش پول جمع بکنیم و این کار رو انجام بدیم. چون زبان انیمیشن یه جورایی مثل موسیقی زبان بین‌المللی هست، یعنی مردم خیلی راحت‌تر متوجه میشن و لازم هم نیست حتما زبان مثلا فارسی بلد بشن یا انگلیسی بلد بشن، میتونن با دیدن اون شکل‌ها متوجه بشن که واقعا چه اتفاقی افتاده. و اتفاق خاورمیانه مهم هست. خاورمیانه به همه دنیا ربط داره، ربط پیدا می‌کنید، مستقیم و غیر مستقیم ربط پیدا می‌کنید. بیشتر مستقیم میتونم بگم، به خاطر اینکه منبع بزرگ انرژی هست در دنیا. همین الان بیشتر انرژی دنیا، بیشتر انرژی که در کره زمین در صنایع مختلف داره استفاده میشه، بیشترش داره از خاورمیانه میاد. بخش بزرگش داره از خاورمیانه میاد، برای همین مهم هست. یعنی اون بخشی هم که از خاورمیانه نمیاد هم تحت تاثیر اتفاقات خاورمیانه قیمتش بالا پایین میشه. خیلی مهم هست، رو زندگی تک مردم کره زمین اثر داره اتفاقات خاورمیانه. به همین دلیل هستش که این موضوعی که الان میخوام راجع بهش صحبت بکنم یک موضوعی که همه مردم میتونن ببیننش و باش ارتباط بگیرن و متوجه بشن که واقعا داستان سر رشته این به اصطلاح مصیبت کجاست و از کجا شروع شده. ببینید، مردم مسلمان و مردم یهودی که در منطقه خاورمیانه زندگی میکردن در طول حداقل 2000 سال گذشته هیچ مشکلی با هم نداشتن. هیچ جنگ داخلی شکل نگرفته بینشون و بیشترش هم به خاطر این بوده که یهودی ها آدم های صلح طلبی هستن، آدم های جنگجویی نبودن. برای همینه که حتی در اروپا هم بیشتر اون دولت های اروپایی بودن در مثلا قرون وسطا قبل از اون به یهودی ها فشار می آوردن و آزارشون میدادن. در خاورمیانه کمتر بوده، این آزار خیلی خیلی کمتر بوده، مگر اینکه بعد از ظهور آخوند، موجودی به نام آخوند در خاورمیانه، اون موقع ما شاهد نفرت پراکنی بر علیه یهودیان هستیم. تا قبل از اون همچین چیزی وجود نداره و حالا یک دولتی به اسم اسرائیل در یک گوشه خاورمیانه درست میشه با به اصطلاح اتکا به اینکه اینجا سرزمین آبا اجدادی و ملک سرزمین موعود هست و با این به اصطلاح پیشفرض میرن اونجا و با این حالا فرض میرن و یک دولتی تشکیل میدن و این دولت وارد جنگ نظامی میشه با مسلمانان. یعنی در توسط افکار و توسط رسانه ها این مسئله داره پوشش داده میشه، فیلم میسازن و انترتینمنت اینا همش این داستان دارن تو چشم مردم میکنن که آقا اینجا جنگه. حالا اگر بخوایم به مثلا تعداد آدم های در جنگ حساب بکنیم، میبینیم که مثلا در قبال جنگ هایی که در آفریقا و حتی در شرق دور مثلا در چین و همین
کشورهای مثل فیلیپین و کامبوج، اینجور جاها جنگ هایی که اونجا انجام شده به مراتب گسترده تر و بزرگتر و تلفات بالاتری داشته از جنگ هایی که در به اصطلاح اسرائیل انجام شده. و خلاصه این دولت اسرائیل شروع میکنه به از ابتدای تأسیس درگیری به وجود میاد. اول با مردم خود مثلا مسلمانان ساکن اونجا و بعد ذره ذره این گسترش پیدا میکنه به کشورهای همسایه، به مصر، به لبنان، به سوریه و یک تمام داستان هم این هستش که اون چیزی که در چشم مردم نشون داده میشه، به مردم نشون داده میشه این هستش که یهودی ها دارن مسلمان ها رو میکشن، مسلمان ها مظلوم و بی‌دفاعن و آمریکا هم داره از این مسلمان کشی حمایت میکنه. حالا یهودی ها مثلا در همون بغل اسرائیل توی مصر یکی از بزرگترین جامعه یهودیان در قاهره است و هیچ مشکلی هم مردم مصر با یعنی مردم مصر هستن اون یهودیان هم هیچ مشکلی با هم ندارن مسلمانان یهودیان اونجا. چرا؟ چون اونجا آخوند نداره، آخوند شیعه نداره به طور مشخص. و در همه ممالک دیگه در خود ایران هم مردم مشکلی با هم نداشتن تا زمانی که آخوندها اومدن و یه سری مردم کم سواد رو دور خودشون جمع کردن و شروع کردن نفرت پراکنی بر علیه یهودیان. حتی کامیونیتی های مشخصی درست کردن که وقتی که دنبالش رو میگیریم میبینیم که پول این مثلا یه جایی مثل انجمن حجتی میبینیم که یه جورایی نهادهای امنیتی پشتش هستن و سر ریشش باز وصل میشه به کشورهای غربی که این دشمنی و نفرت در جای جای خاورمیانه شکل بگیره. خب ایران به خاطر اینکه مثلا شیعه است خب و آخوندها نفوذ بیشتری در جامعه دارن، این تو ایران بیشتر کار میکنه. حالا برگردیم به مسئله مسلمان کشی در اون گوشه خاورمیانه و اینی که چقدر رسانه ها دارن این مسئله رو پوشش میدن، چقدر این موضوع پوشش داده میشه، چقدر به چشم مسلمان های دنیا میاد که بله یه عده یهودی دارن یه سری مسلمان بیگناه بی‌دفاع رو میکشن و آمریکا هم حمایت میکنه، استکبار هم حمایت میکنه، غرب هم داره حمایت میکنه. این میشه دلیل دشمنی ملت های مسلمان با آمریکا. یعنی تمام این طالبان و القاعده و همه اینا ریشه دشمنیشون با آمریکا همین داستان مسلمان کشی در اسرائیل هست، در اون گوشه خاورمیانه هست. حالا اینکه در بقیه خاورمیانه مسلمان ها و یهودی ها دارن با کنار هم زندگی میکنن، هیچ مشکلی هم با هم ندارن و جمعیتشون هم خیلی بیشتر از اون گوشه خاورمیانه هست، ولی اونها پوشش داده نمیشه. هیچ فیلمی، مستندی، هیچی ساخته نمیشه راجع به اون قسمت ها و دائما دارن این دشمنی رو به اصطلاح بر علیه ملت خاورمیانه. این خیلی مهم هست. ببینید یهودی ها جزو ملت های خاورمیانه هستن و خیلی هم اون جمعیت مفیدی هستن در خاورمیانه به خاطر اینکه اهل کتاب هستن، اهل علم و دانش هستن، متمول هستن، تجارت بلدن و میتونن با دنیای خارج راحت ارتباط بگیرن. با این اتفاق، با این داستان مسلمان کشی، این جامعه یهودی رو از خاورمیانه گرفتن. یعنی اون بنفیت هایی که جامعه یهودی میتونه برسونه به مردم خاورمیانه، به بقیه به اصطلاح من حالا میگم هموطنان، کسانی که با هم در یه منطقه دارن زندگی میکنن، اینو گرفتن ازش و یک دشمنی به وجود آورد. و مردم یهود که مردم صلح‌طلبی بودن به شهادت تاریخ، اینها هم به عنوان یک سری آدم جنگجو، جنگ طلب بیرحم دارن معرفی میشن به همه دنیا. یعنی مثلا این تظاهراتی که در آمریکا و کشورهای اروپایی در حمایت از حماس برگزار میشه، همش سوار روی همین قضیه، روی اینکه اینا جنگ طلبن، اینا بیرحمن، دارن مردم بی‌دفاع رو میکشن، از بین میبرن. فیلم هم میگیرن، سندم نشون میدن که بله ببین اینجا بمب انداختن، این بیمارستان هم بمردن، انقدر بچه‌مون. و این به نام همه یهودی ها تموم میشه، نه به نام یک دولت، به نام یهودی ها تموم میشه و یک دشمنی و نفرتی برای یهودی ها وجود میاد. برای همین من واقعا معتقدم که این اصلا به وجود آوردن دولت اسرائیل یه جورایی یه دسیسه بوده بر علیه یهودی ها. از این نظر که بهش نگاه بکنیم میبینیم که بیشتر صدمه زده به یهودی ها تا اینکه
نفعی بهشون رسونده باشه. به هر حال بگذریم از این قضیه، برگردیم روی اون موتور جنگ و آشوب در خاورمیانه که همین قضیه مسلمان کشی یعنی اینکه یهودیان دارن مسلمانان رو میکشن و جهان غرب هم داره حمایت میکنه، این شده موتور دشمنی و آشوب. و بعد خب اول که یه سری جنگ در همون منطقه بین مثلا مصر و لبنان و فلسطین و اینا میگن فلسطین، مصر و لبنان و سوریه، کشورهای همسایه، اردن زیاد وارد این جنگ نشد چون جنگ احتیاج به سوخت داره. این موتور جنگ وقتی روشن میشه سوخت میخواد، مثل هر موتور دیگه سوخت میخواد. سوخت این موتور یکی معنویات پول میخواد، خیلی هم گرونه، این جنگ کردن کار گرونیه. یکی پول میخواد، یکی هم نیرو میخواد. شما باید بالاخره یه سری آدم مسلح کنی بذاری جلوی یه سری آدم دیگه. خب حالا مثلا یهودیانو پول بهشون میرسونی و بهشون هم میگه ببین اگه شما نجنگین مسلمان‌ها میان شما رو میخورن، از بین میبرن. ببین چه آدم وحشیه. خب اونجا یه انگیزه‌ای وجود داره. ولی این طرف قضیه زیاد مثلا کشورهای مثل اردن پولی نداره، برای همین اردن هم خیلی وارد این درگیری نشد. لبنان ثروت خیلی یه کشور کوچولویی که زیاد ثروتی هم نداشت. سوریه، مصر حتی ثروت آنچنانی نداشتن، برای همین این جنگ هایی که در اون منطقه به وجود اومد زیاد دعوامی پیدا نکرد. دشمنی رو تونستن بکارن اونجا ولی دوام پیدا نکرد جنگ ها، تا اینکه تونستن بیان حکومت ایران رو سرنگون کنن و یک حکومت آخوندی اونجا کار بذارن و اینجا موقع هم سوخت لازم رو دارن که هم پولش رو دارن، همین که اون نیروها رو میتونن تربیت کنن. یعنی حتی اگه خود ایرانی هم حاضر نشن برن اونجا بجنگن، اونجا بالاخره این نیروهای مسلمان کم سواد و کم فرهنگتر رو از کشورهای دیگه که به خاطر فقر و ناتوانی درشون این نیروها بیشتر شدن رو جمع میکنن میارن اونجا، یا با پول ایران اونجا آموزش میدن و میندازنش به جون اسرائیل تا این موتور جنگ روشن بشه. یعنی میخوام بگم که دوستی بین فلسطینیان یا مسلمانان و یهودیانی که در اون گوشه خاورمیانه هستن مثل اینه که شما کلید این موتور رو خاموش میکنی. اما حالا این زمانی که روشن بوده چه اتفاقی افتاده؟ در کنار اون موتوری که در اون گوشه خاورمیانه است اومدن در قلب خاورمیانه یه موتور دیگه روشن کردن، موتور آخوندو که روی ایران سوار میشه. اول از همه آخوندا میفتن به جون مردم ایران. اول این قتل عامی که میکنن مردم آزادی خواهان ایران، متفکرین، روشنفکران، کارآفرینان، همه اینا رو از ایران فراری میدن یا میکشنشون، اعدامشون میکنن و بعد میان این حکومت آخوندی رو گسترش میدن. با اون جنگی که با صدام، مثلا فرض کنید شما حکومت صدام حسین، حافظ اسد در سوریه، قذافی در لیبی، اینها رو همه رو CIA سر کار آورد. یعنی اینجا هم این حکومت‌ها رو سر کار آوردن و انداختنشون هم تو بغل شوروی که بگن که بله این مال بلوک شرق هست، ولی اینا هیچ کدوم زیر بار اون دشمنی مستقیم با اسرائیل نرفتن، تو این بازی نیومدن، اون ورک فورس رو، اون نیرو، اون سوخت رو تهیه نکردن برای این جنگ اصلی، جنگی که در اون گوشه خاورمیانه هست. مثلا نیروی نیابتی هیچ کدوم از این دولت‌ها درست نکردن، برای همین به درد نمیخوردن. اما حکومت آخوندها بلافاصله وقتی که تشکیل میشه، اولین نیروی نیابتی که درست میکنه در کمتر از 1-2 سال در لبنان، حزب الله لبنان رو به کمک سازمان‌های امنیتی غربی، حزب الله لبنان به وجود میاد. به نام ایران تموم میشه، ولی خب اگه مثلا نیروهای امنیتی مثلا فرانسه و آمریکا کمک نمی‌کردن، هیچ وقت چنین نیرویی نمیتونست اونجا بود. یعنی اگه واقعا می‌خواستن بجنگن با این نیروی جمهوری اسلامی، کاری نداشت پسش بر بیان. ولی خب اجازه دادن که لبنان، اون تشکیلات حزب الله لبنان شکل بگیره. تشکیلات حزب الله لبنان یعنی فقط صرفا یک گروه تروریستی نبود. حزب الله لبنان یه چیزی در حد، میتونم بگم حتی عریض و طویل‌تر تشکیلات دولت لبنان بود. به اندازه یک دولت نیرو داره، به اندازه یک دولت شبکه داره در داخل جامعه. برای همینه که تونست انقدر قدرت بگیره و بعدم رسما دیگه سیاستمداران فرستادن توی مجلس و
یه ذره دیگه میگذشت یه دفعه نخست وزیرم از حزب الله لبنان، منتخب حزب الله لبنان انتخاب میشد. نتونستن اون کار، به اونجا نرسید. قبل از اون به هر حال ترتیب حزب الله لبنان رو بالاخره دادن. حالا به نظر من خیلی ظهور دونالد ترامپ در آمریکا خیلی خیلی اثر داشت روی اینکه حزب الله لبنان از بین بره و شروع نابودی حزب الله لبنان از اون موقع شروع میشه. دور اول ترامپ شروع میشه یه جورایی به نظر من. و اما برگردیم به قضیه این دشمنی و اینکه چجوری جمهوری اسلامی، خب جمهوری اسلامی وسیله آخوندها و شبکه‌ای که آخوندها در ایران داشتن حتی قبل از انقلاب براشون به وجود اومد، به کمک سرویس‌های امنیتی، یعنی این که من میگم به کمک سرویس‌های امنیتی، شما ببینید برخورده به اصطلاح سرویس امنیتی ایران در دوران پهلوی که ساواک هست با نیروهای مذهبی چجوری بود و با بقیه گروه‌های دیگه چجوری بود. گروه‌های دیگه هم مأموریتشون یه مأموریت مشخصی داشتن برای از بین بردن یه سری آدم کلیدی و مهم، اما نیروهای به اصطلاح نیروهای مسلمون، این ستیزه جویان مسلمان، مثلا فرض کنید این آقای رفسنجانی، اسلحه‌ای که باش نخست وزیر وقت رو حسن علی منصور رو ترور کردن، این اسلحه رو آقای رفسنجانی تهیه کرده و آقای رفسنجانی رها میشه. بعد از 2 سال زندان ولش میکنن یا بقیه اون تروریست‌ها مثل اسکرالادیا و کسان دیگه همه از زندان آزاد میشن و آزاد گذاشته میشن. به هر حال حکومت آخوندی در ایران سر کار میاد و بلافاصله شروع میکنه به ساختن این پراکسی ها، این دولت های نیابتی کوچیک زیر نظر شبه نظامی ولی نظامی در حقیقت، یک تشکیلات عریض و طویل نظامی زیرزمینی درست میکنن بغل گوش اسرائیل برای اینکه این موتور روشن باشه، این موتور کار کنه، این موتور دشمنی اینجا راکت بندازن اونجا. چون چرا باید این موتور اینجوری روشن بشه؟ باید درگیری نظامی باشه، چون درگیری نظامی یعنی اینکه پول خرج میشه و این پول تو جیب یه سری آدم میره. به غیر از اینکه خود آشوب فرصت‌های اقتصادی رو از یه سری از رقبا میگیره، یعنی مثلا دیگه هر کمپانی نفتی نمیتونه اکتشاف نفت بکنه در سوریه یا در عراق، حتی باید یه سری کمپانی وقتی که آشوب میشه هر کسی نمیره اونجا بیزنس بکنه. بنابراین رقبای کوچیک‌تر هست میشن و اون کمپانی‌های گردن کلفتر که مستقیم به سرویس‌های امنیتی وصلن اونجا پا میگیرن. سرویس‌های امنیتی هم به اون گروه نیابتی میگن به اینا کاری نداشته باشین. شما مثلا ببینید در عراق عملیات تروریستی انجام شد، بمبگذاری کنار جاده، بچه‌های جوانای آمریکایی رو تیکه تیکه کردن کنار این جاده ها، ولی یه دونه بمب توی مثلا تأسیسات نفتی جنوب عراق در بصره و اینا منفجر نشد. اونجا امن میمونه. مثلا هر چیز دیگه، هر مرکز فرهنگی که شما بگی از بین رفت. کارخونه های برق رو مثلا رفتن بمبارون کردن زمان همون جنگ که آمریکا و مثلا با صدام داشتن، ولی به تأسیسات نفتی صدمه ای نزدن. چرا؟ چون تأسیسات نفتی صاحب داره، صاحبش هم همون کمپانیایی هستن که این دولت ها رو پشت سر این دولت ها هست، همون دولت سایه است. به هر حال دشمنی یهودیان و مسلمانان در اسرائیل در اون گوشه خاورمیانه اون به اصطلاح مرکز موتور جنگ هست که در کنارش یه موتور دیگه درست کردن که موتور آخوند در ایران هست، موتور جمهوری اسلامی هست و این جمهوری اسلامی هم شروع میکنه به گروه‌های نیابتی درست کردن، اما هنوز کافی نیست. بعد افکار عمومی بپذیره که بابا اینا دشمن خیلی خطرناکی هستن، چون الان آمریکا هم درگیره، الان تمام ملت‌های مسلمان دشمن آمریکا هستن به خاطر همون مسلمان کشی در اون گوشه خاورمیانه. الان و اینکه آمریکا داره ازشون حمایت میکنه، ملت‌های مسلمان هم دشمن آمریکا هستن و این یعنی باز مرتبه پول، یعنی که ارتش عریض و طویل آمریکا که اینقدر هزینه سالی 1 تریلیون دلار، الان حالا اون موقعش هم مثلا سالی چند صد میلیارد دلار هزینه همین ارتش هست، همین وزارت به اصطلاح دفاع یا وزارت جنگ در آمریکا. و این پولش از کجا میره؟ از کیسه مردم آمریکا میره.
به بدهی های مردم آمریکا اضافه میشه و اون ثروت مردم آمریکا به جای اینکه صرف زیر ساختاشون بشه، به جای اینکه صرف مزایا، تأمین مزایای بیشتر برای مردم آمریکا بشه، داره خرج این جنگه میشه و یک سری آدم منتفعن پول در میارن از این کانترکتورها، کمپانی اسلحه‌سازی و در ضمن آشوب در منطقه خاورمیانه به نفع کمپانی‌های نفتی است، به نفع یه سری کمپانی‌های بزرگ است که به باور من متعلق هستن به بانکداران بزرگ بین‌المللی، این کمپانی‌های بزرگ، این صنایع بزرگ. و خلاصه این جمهوری اسلامی میاد میره سراغ برنامه هسته‌ای. برنامه هسته‌ای مثلا فرض کنید شما کره شمالی هم برنامه هسته‌ای داره. برنامه هسته‌ای براش درست میکنن برای اینکه ژاپن و کره جنوبی رو مثلا بترسونن از طریق اون. و چین هم از اون پشت یواشکی رو حمایتشون میکنه، حالا یواشکی و علنی. خب در جنگ کره که رسما چین وارد شد، اما مسئله اینه که اون گوشه شرق دور اونقدر اثر نداره رو مناسبات اقتصادی جهان که خاورمیانه که وسط دنیاست اثر داره. شما حتما اگه صحبت‌های ترامپ رو شنیده باشین چندین بار اشاره کرده که اینجا وسط دنیاست، چون هست واقعا و هیچ کدوم از سیاستمدارای دیگه این رو به این واضحی نمیگفتن. چرا؟ چون می‌خواستن این یه مسئله کوچیک جلوه بدن. از اون طرف به مردم آمریکا میگن که خب مردم آمریکا میگن چرا مردم خاورمیانه با ما دشمنن؟ میگن که به خاطر اینکه اینا به دموکراسی و آزادی شما حسودیشون میشه. یعنی من اینو شنیدم که در مطبوعات آمریکایی در آمریکا این مفسرین و آدمایی اومدن دقیقاً همین عبارات رو تکرار گفتن که بله به خاطر اینکه اینا حسودیشون میشه. سیاستمداران اومدن گفتن که بله به خاطر اینکه مردم این مسلمانای خاورمیانه به آزادی و دموکراسی در آمریکا حسودیشون میشه، دشمنن با ما، میخوان این آزادی و دموکراسی رو از ما بگیرن. ولی از اون ور کرسی اسلام شناسی به همون محققان همون مردم خاورمیانه میدن، به حسین نصر کرسی اسلام شناسی میدن در دانشگاه جورج واشنگتن. چرا؟ برای اینکه همون موتور رو روشن نگه دارن، برای اینکه این اسلام رو یک چیز خوب نشون بدن و دلیل بدن به مردم به اصطلاح ملت‌های مسلمان که اولا این هویت شما همین مسلمان بودنتونه، یک، دو، شما مظلومی، شما تحت ظلم، شما قربانی هستین و خب طبیعتاً میرن به طرف، طبیعتاً هل داده میشن به طرف دشمنی با ارزش‌های غرب، با دموکراسیش، با فرهنگش، با همه چیز. ضمن اینکه همشون یواشکی تو خونه‌هاشون دارن از همون فرهنگ پیروی میکنن. حالا بگذاریم وارد اون قضیه نمیخوام بشم، اما مسئله اینه که یک حکومت افراطی در ایران به وجود میارن که آخوندها در رأسش هستن و اینها شروع میکنن پراکسی درست کردن این ور اون ور. حالا دارن به سلاح اتمی هم مجهزش میکنن، حالا موشک بالستیک دارن، ماهواره هوا میکنن. همه اینا برای اینه که این دشمنی جدی گرفته بشه. اما بازم موتور اصلی همون داستان مسلمان کشی در اون گوشه خاورمیانه هست، در اسرائیل و مثلا فلسطین، و این هستش که اگر اون کلیدش خاموش بشه دیگه دلیلی نمیمونه برای ملت‌های مسلمان که بخوان دشمن باشن با آمریکا و اون هزینه‌ای که آمریکا داره میکنه برای مقابله با این دشمن‌ها اون هم ذره ذره بعد پاک بشه. و این یعنی ضرر هنگفت یک سری از کمپانی‌های بزرگ بین‌المللی که بهشون میگن گلوبالیست و در ضمن خاورمیانه در نهایت آروم میشه. و آرامش خاورمیانه یعنی که باز دو مرتبه یک سود هنگفتی از این هنگفت که میگم یعنی در حد تریلیون ها دلار هست، تریلیون دلار در سال یا تریلیون ها دلار در سال از جیب این کمپانی‌ها میاد بیرون و کنترل رو از دست میدن. برای همینه که صلح خاورمیانه دشمن زیاد داره و هر کس که قبل از این تلاش کرده برای برقراری صلح خاورمیانه و رفته سراغ ریشه قضیه که همین داستان مسلمان کشی در گوشه خاورمیانه هست، همین داستان دشمنی بین یهودیان و مسلمانان در اون گوشه خاورمیانه هست، خواسته اونو درست بکنه. از بین بردنش، سادات رو کشتن، عرفات رو خیلی معتقدن که کشت، هر کسی که بالاخره یه
جایی اومد حاضر شد که بیاد این رو برقرار بکنه، این صلح رو برقرار بکنه، حذف شده، حذف فیزیکی شده. و این خیلی، اینا دیگه اتفاق و تصادف نیست، اینا خیلی دقیق و برنامه ریزی شده انجام شده این کارها. برای همین بقیه سیاستمداران هم حالا یه دوره اومدن تو قدرت قرار میگیرن و از همین سیاست پیروی میکنن، پولشون رو میذارن جیبشون رو میرن. الان صحبتش از در آمریکا مثلا میگن که آقای خانم نانسی پلوسی چرا انقدر ثروت داره، مگه این چقدر حقوق میگیره؟ خانم الیزابت وارن برای چه انقدر ثروت داره؟ یا آقای باراک اوباما مگه حقوقش چقدر بوده که الان $10 میلیون ثروتشه؟ این پول از کجا جمع کرده، از کجا آورده؟ و اینجوری خلاصه سیاستمداران بزرگ، قدرتمندترین آدم هایی که در رأس امور هستن رو به خدمت گرفتن. تا اینکه حالا حکومت اسلامی دیگه چیکار کرد؟ حکومت اسلامی در ایران، حکومت افراطی اسلامی، به غیر از اینکه یک سری گروه‌های نیابتی دوست درست کرد، ولی دلیلی شد برای به وجود آمدن یک سری حکومت‌های اسلامی افراطی دشمن به جمهوری اسلامی. به اصطلاح مشخصاً جریان سنی رو در برابر این، چون گفتن اینا شیعن، اونا حالا سنی ها، حالا مثلا رفتن به عربستان و کشورهای سنی نشین هم پوششون کردن، هولشون دادن به طرف برای اینکه بیان از تشکیلات سنی افراطی مثلا جبهه النصره در سوریه یا داعش و اینا حمایت مالی بکنن، برای اینکه در مقابل این شیعه ها قرار بگیرن. پس بنابراین باز دو مرتبه یک سری آشوب جدید درست شد، این بار بین مسلمانان، دیگه اصلا بین یهودیان و مسلمانان نه، بین خود مسلمانان با هم دیگه. نمونهش جنگ‌های داخلی که در داخل عراق درست شد بین شیعه ها و سنی ها. من شاهد بودم، دیدم که چقدر دیوار کشی کردن توی شهر بغداد، یعنی بین یه محله و یه محله دیگه توی شهر دیوار کشیدن برای اینکه اینا با هم دیگه تیراندازی نکنن. یعنی این دشمنی تا اینجاها رفت جلو و باز دو مرتبه ریشش کجاست؟ همون مسلمان کشی در اون گوشه خاورمیانه است. ریشه همه این دشمنی ها اونجاست. و این هر یه فشنگی که از تفنگ این به اصطلاح ستیزه جویان داره خارج میشه، یعنی یه علامت دلار سبز بذاریم بالاش، یعنی داره این یه دلاره که داره میره میخوره به یه آدمی میکشتش، یا حالا میخوره به دیوار یا به هر جایی کمانو میکنه میره یه طرف دیگه، یه دلار داره در میاد و این دلارها میره تو جیب کسانی که این سلاح‌ها رو میسازن و بعد میان میفروشن اونجا در اون منطقه. بیشترش هم دولت‌ها هزینه اینو دارن میدن. دولت‌ها هم از منابع، از درآمدی که حاصل از منابع طبیعی یا مالیاتی که و از مردم، یعنی از ثروت‌های مردم اون کشور هست، دولت‌های دست نشانده‌ای که میان از ثروت اون کشورهای ثروتمند خاورمیانه استفاده میکنن برای اینکه این دلارها خرج بشه، این سود برسه به اون آدم‌ها و ریشه همه اینا برمیگرده باز به اون جنگ گوشه خاورمیانه. اما این صادرات دشمنی از داخل جمهوری اسلامی به جاهای دیگه، در یمن، در وسط آفریقا، دولت نیجریه دولت ضعیفی بود، داستان بوکو حرام رو درست کردن و خب نیجریه بزرگترین تولید کننده نفت آفریقا، قاره آفریقاست. خب اون کشور هم اینجوری به وجود آوردن و اینا بعضیشون دوستن، بعضیشون هم دشمنن به جمهوری اسلامی. اونایی که دشمنن شروع میکنن، یعنی خود مسلمان ها با هم میجنگن. آخرش هم این جنگ پاکستان و افغانستان، طالبان، حالا طالبان از تو خود پاکستان رفته تو افغانستان، ولی حالا الان اینا هم با هم دیگه جنگ میکنن. گفتم هر یه فشنگی یعنی یه دلار، شما یه دلار ببینید که داره از این تفنگی شلیک میشه به طرف یه مسلمان دیگه. یعنی دیگه اصلا داستان دشمنی یهود و مسلمان هم رفت کنار، اصلا خود مسلمان ها با هم دشمن شدن. اما ریشش همون داستان به اصطلاح مسلمان کشی در اون گوشه خاورمیانه است. حالا اینکه مثلا در فرض کنید چین که این وره دقیقاً نقطه مقابل اون توی غرب چین، حتما شنیدین اویغورهای چینی که مسلمان هستن میلیون در ظرف مثلا همین 50-60-70 سال گذشته که دولت اسرائیل درست شده، دولت چین 100 برابر مسلمان کشته در اونور، ولی اصلا نه پوشش رسانه‌ای میگیره نه هیچ جا راجبش حرفی میزنن. یعنی میخوام بهتون بگم که چقدر راحت با مغز مردم بازی میکنن، راحت مغز مردم شستشو میدن. هیچ مسلمانی الان دشمن دولت چین نیست، ولی همه مسلمانان دشمن دولت اسرائیل و دشمن
دولت آمریکا هستن و این نتیجه فعالیت رسانه ها هست، رسانه های اصلی که باز دو مرتبه میبینین که متعلق هستن به کیا؟ به همون بانکداران، به همون شرکت های بزرگ. و این یک بازی هستش که از این جنگ شروع میشه، از این داستان مسلمان کشی در اون گوشه خاورمیانه شروع میشه و وقتی کلید این خاموش بشه، یعنی بگی که خیلی خب الان دیگه مسلمانان یهودیان دوستن با هم، تموم شد این دشمنی، یعنی اون موتور جنگ رو خاموش کردی و خود به خود به تبع اون موتورهای بعدی هم خاموش میشه. اما حالا جمهوری اسلامی به هر حال خود، حتی میخوام بگم که دلیل جمهوری اسلامی هم برای دشمنی با اسرائیل اونم از بین میره، ولی جمهوری اسلامی خودش یک موتور دیگه است که آخوند محرکشه و جمهوری اسلامی هم باید از بین بره. یعنی فقط با خاموش کردن اون کلید دشمنی در اسرائیل نیستش که تموم میشه قضیه. اولا به نظر من یه سری آدم در اون طرف قضیه هم هستن که منتفع هستن، پول در میره. اون طرف قضیه منظورم در دولت اسرائیل، در بین یهودیان که مثل همه جای دنیا که سیاستمدار فاسد دارن و اونها هم دنبال ناراحتن از اینکه این جنگ تموم بشه، برای اینکه معنویات از دست میدن و به هر حال این صلح دشمن داره. این همونطور که مثلا دست دونالد ترامپ داره میاد این کلید رو خاموش بکنه، یه سری دست دیگه هم میخواد این دست رو جلوشو بگیره، نگهش دارن و چوب لای چرخش بکنن که این اتفاق نیفته. خب هزینه به اصطلاح وزارت دفاع، وزارت جنگ آمریکا، یعنی جنگ با مردم آمریکا. سرباز آمریکایی، یک جوان از همه جا بیخبر آمریکایی بلند میشه برای به باور خودش برای دفاع از دموکراسی و ارزش‌های آمریکایی، میره در عراق و اونجا به وسیله قاسم سلیمانی و با اون بمب‌های کنار جاده‌اش تیکه تیکه میشه. اینکه حالا قاسم سلیمانی چجوری تونسته انقدر نفوذ پیدا بکنه در عراق زیر چش آمریکایی‌ها، خب اینم یک سوالیه که در مطبوعات آمریکایی بهش پرداخته نمیشه که چجوری میشه. این همه دارن ژنرال‌های آمریکایی، این همه سربازانی که کف زمین هستن، فرماندهان، میبینن که میشه جلوی اینو گرفت ولی جلوشون نمیگه. هم دارن میگن این جمهوری اسلامی داره این کارو میکنه. خب دولت مثلا جمهوری خواه جورج بوش هم سر کار بود، جورج بوش پسر، ولی در واکنش به تمام مدارکی که نشون داده میشد که جمهوری اسلامی داره کمک میکنه به این بمب‌های کنار جاده، و رفتن در عراق با سفیر آمریکا در عراق، با سفیر جمهوری اسلامی در عراق، به ریاست نوری المالکی نخست وزیر وقت عراق نشستن، با هم دست دادن، مذاکره کردن که آقا شما دیگه کمتر بمب منفجر کنین مثلا و به نفوذتون هم ادامه بدین. تمام این گروه‌های شبه نظامی، این تشکیلات، این دولت‌های کوچولی که تو عراق درست شد مثل کتائب و حشد شعبی و اون تشکیلات مقتدا صدر و اینا همش با همکاری سرویس‌های امنیتی آمریکایی و اروپایی و جمهوری اسلامی تشکیل شدن برای اینکه این منطقه آشوب باشه درش، برای اینکه کشور ثروتمندی مثل عراق لنگ انرژی باشه. می‌بینید در عراق، نمیدونید احتمالاً، من چون از نزدیک دیدم دارم خدمتتون میگم که مسئله برق یک مسئله جدی بزرگ، یعنی مثلا در شهرهای مثل بغداد حتی ساعتها 5-6 ساعت در روز دفعه برق میره، برق قطع میشه و خب این کشور روی انرژی خوابیده. یه دونه پالایشگاهی که بنزین درست بکنه توی عراق نیست. این بنزین رو بعد از ایران و کشورهای دیگه وارد بکنن. چرا نباید باشه؟ چرا نباید توی عراق یه پالایشگاه باشه که بنزین صادر بکنه اصلا به جای نفت خام؟ این ثروت مردم عراق چرا باید در این درد و رنج زندگی بکنن؟ برای اینکه یه سری آدم قراره پول در بیارن. یعنی از این درد و رنج مردم یه سری آدم پول در میارن و ریشه همه اینا باز برمیگرده به اون داستان مسلمان کشی در اون گوشه خاورمیانه. و میخوام بگم که به این دلیله که انقدر مهم هست برقراری صلح خاورمیانه، انقدر مهم هست. چرا ترامپ می‌خواست همه دولت‌های مسلمان رو درگیر بکنه در این قرارداد صلح، فقط بین 4 تا فلسطینی و یهودی نباشه؟
یا اسرائیلی نباشه. این بعد تمام دولت‌های مختلف و از آذربایجان و از نمیدونم عربستان و قطر و همه رو دعوت کرد به غیر از جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی رو دعوت کردن، جمهوری اسلامی نرفت خودش، برای اینکه می‌خواست بگه آقا همه ملت‌های مسلمان الان رضایت دادن و قبول کردن. پاکستان همه اومدن گفتن بله اسرائیل و فلسطین، یعنی مسلمانان و یهودیان دست دادن با هم، صلح شد اینجا. این یعنی خاموش کردن کلید اون موتور جنگ و اینقدر اهمیت داره این موضوع، اهمیت مهمی هستش. و گفتم این دلارهایی که از جیب مردم در میاد و خرج این جنگ میشه، یعنی جنگ با مردم، حالا چه مردم آمریکا باشن، چه مردم اسرائیل باشن، چه مردم ایران باشن، چه مردم عراق باشن، فرقی نمیکنه. جنگ یعنی جنگ با مردم، جنگ اصلی جنگ با مردم هست و خاموش کردن کلید جنگ، این دگمه جنگ، دگمه آشوب‌های خاورمیانه در همین صلحی بود که اخیراً انجام شد بین به اصطلاح مسلمانان و یهودیان. و حالا الان حماس خیلی داره مقاومت میکنه برای اینکه این صورت نگیره. ترامپ هم گفتش که ما اهل شوخی نیستیم، اهل بازی هم نیستیم، خودمون میریم خلع سلاحش میکنیم اگه قراره که به این روش ادامه بدن، چون قول دادن که این روش رو متوقف کنن و باید خلع سلاح بشن. و با توجه به موفقیتایی که ترامپ تا الان داشته، من فکر میکنم که در این زمین هم موفق بشه و بتونه این صلح رو برقرار بکنه و حماس رو کاملا خلع سلاح بکنه و کلید این موتور خاموش بشه، موتور جنگ و کلیدش رو خاموش بکنه. و بعدم پله بعدی هم خاموش کردن کلید آخوندهاست، موتور جنگ بعدی که در کنار اون یکی موتور چرخدندهاشون تو هم دیگه است. ولی این انقدر قوی هست و ثروت و نیرو داره، میتونه خودش همینجوری بچرخه با اینکه چرخدنده اصلی خاموش شده و میتونه 2 مرتبه اونو به گردش در بیاره. برای همین بعد این رو هم کاملا خاموش کرد و از بین بردش. خب برنامه هسته‌ایشو که اینقدر سر صدا میکردن، رفتن چند تا بمب انداختن روش، تموم شد و دیگه صحبتی از اینکه ایران هسته‌ای هست نیست. و برای همین تأکید کرد ترامپ که اگر ما زیرساخت‌های اتمی جمهوری اسلامی رو از بین نبرده بودیم، کشورهای مسلمان منطقه پای این قرارداد صلح نمی اومدن. و این مهم هست این مسئله، یعنی اینقدر اهمیت داره که ترامپ بارها این مسئله رو عنوان کرد برای اینکه درست است و اینقدر مهم بود که برنامه‌ای که این همه سال اینا داشتن دنبالش میدویدن و مردم دنیا رو سر کار گذاشته بودن، خیلی راحت و چند تا بمب از بین رفت. و توی یکی دیگه از این صحبتایی که داشت گفتش که 22 سال بود که داشتن این پلن رو بررسی میکردن، یعنی دقیقا میدونستن که کجاها باید برن این بمبا رو بندازن و کدوم هواپیماها باید برن، حتی مانورش هم میدادن هر مثلا 1-2 سال یه بار، ولی انجام نمیدادن چون رئیس جمهورها همه رئیس جمهورهای دست نشانده بودن توی آمریکا و دستور داشتن که این کار رو متوقف بکنن. اما ترامپ متفاوت بود از رئیس جمهورهای دیگه و اومد این کار رو انجام داد، همونطور که قاسم سلیمانی رو از بین برد. قاسم سلیمانی هم اگه زنده بود به این راحتی ها نمیشد این گروه های شبه نظامی که جمهوری اسلامی درست کرده بود رو از بین برد. ولی خب از بین بردن تمام اون انبارهای سلاحی که دیدین در یمن منفجر شده که چند روز میسوخت، اینها یعنی نشون میده که سالیان سال داشتن میبردن سلاح و مواد منفجره قایم میکردن زیر زمین اونجا و همه رو ترکوندن، از بین بردن. و اینها یعنی که یک تغییرات اساسی در راه هست و قراره که این منطقه خاورمیانه آشوبش تموم بشه. تموم کردن آشوبش بستگی به این داره که این موتور جنگ بعد خاموش بشه. یکیش مسئله اسرائیل و فلسطین هست، مسئله بین دشمنی و نفرت بین یهودیان و مسلمانان هست که هیچ ریشه تاریخی نداره و کاملا ساختگی و وارداتی بوده. و مسئله دومش هم جمهوری اسلامی هست، آخوندهایی که این نفرت پراکنی رو مأمور این نفرت پراکنی بودن در طی میتونم بگم شاید 2 قرن گذشته که مردم
خاورمیانه رو دشمن بکنن، یک دلیل ایدئولوژیک بدن، یک دلیل فلسفی بدن به مسلمانان که باید با یهودی‌ها دشمن بشن و اونا رو از بین ببرن. این مأموریت آخوندها داشتن انجام میدادن و حالا قراره که به همین دلیل من فکر می‌کنم که آخوندها باید از بین برن و ادامه این صلح خاورمیانه میرسه به این نابود کردن آخوندها تا بشه واقعا به یک ثباتی رسوند خاورمیانه رو. بنابراین حکومت آخوندها باید از بین بره. اینکه حالا چطور از بین میره و چه جوری جایگزین میشه اون خودش یه بحث جداگانه است. یه بار دیگه تاکید میکنم که همه این داستانی که براتون گفتم رو میتونم در قالب یک انیمیشن 10-15 دقیقه‌ای میشه تهیه کرد و نیاز دارم به کسانی که توانایی این کار رو دارن، آشنایی دارن به این سافتورها و میتونن این رو میتونن کمک کنن که این انیمیشن ساخته بشه. هر وقت که باشه این نیرو ما میتونیم شروع کنیم خیلی جدی راجعش صحبت کردن. یعنی از همین امروز اگر افرادی هستن که توانایی این کار رو دارن یا در خودشون میبینن حتی به چشم یک کاری که بتونن ازش درآمد داشته باشن نگاه بکنن، برآورد میکنیم ببینیم که چقدر هزینه، چقدر چند ساعت کار میبره و چقدر هزینه لازم هست و بعد از هموطنانمون درخواست کنیم که این رو فایننس بکنن برامون. و من باورم اینه که میتونیم که براش پول جمع بکنیم و این انیمیشن رو بسازیم. این یک انیمیشن بین‌المللی میشه که همه مردم دنیا میتونن باشه ارتباط برقرار کنن. هر کسی که اخبار رو دنبال میکنه میتونه این ارتباط برقرار کنه باشه و ریشه قضیه رو بفهمه که چی هست، از کجا داریم میخوریم و داستان خلاصه چی هست. اما در پایان خواستم یه بار دیگه یادآوری کنم داستان راهپیمایی آقای داوود اردلان به مناسبت روز کوروش بزرگ. ایشون از کمبرا که پایتخت استرالیا هست 300 کیلومتر رو میخواد راهپیمایی کنه تا پای تندیس کوروش بزرگ در پارک المپیک سیدنی، که شاید خیلی از ایرانیان ندونن که یک تندیسی از کوروش بزرگ در پارک المپیک سیدنی است و حالا آماده نکردم تصویرشون بهتون نشون بدم و عرضم به خدمتتون که ایشون الان روز سوم هست، حدود 80 کیلومتر رو تا الان تونسته پیاده روی بکنه و این 220 کیلومتر دیگه بعد بره. براش آرزوی موفقیت داریم و هدفش از این راهپیمایی جلب کردن توجه ایرانیان هست و جمع کردن کمک برای برگزاری کنسرت کوروش بزرگ هست و ایشون چند تا موسیقی آماده کردن، حدود مثلا 2 ساعت موسیقی هست که یکی از اصلی‌ترین قطعاتش قطعی هست به نام کوروش بزرگ بر اساس یک شعری که فکر میکنم آقای مانی سروده و این رو ایشون روش موسیقی گذاشته، آقای داوود اردلان روش موسیقی گذاشته و خوانندگان بزرگ صاحب نامی حاضر شدن که این بخونن اینو و البته خب داوود اردلان یکی از آهنگسازان شناخته شده هست، یکی از آهنگسازان توانای ایرانی هستش که جوایز بین‌المللی هم دریافت کرده و ایشون خلاصه این رو برای یک ارکستر سمفونی نوشته این موسیقی رو و برای اینکه بتونه اون ارکستر سمفونی رو هزینه‌اش رو تامین بکنه و یک سالن درخور برای برگزاری این کنسرت 2 ساعته داشته باشن نیاز هستش که به گفته خودش حدود $500,000 بعد پول جمع بشه و این حمایت ایرانیان رو میطلبه. ما نمیتونیم بریم از یک کشور خارجی فاند بگیریم و اصلا کشور خارجی نمیخوان همچه فاندی بدن، دولت‌های خارجی نمیخوان که نام کوروش مطرح بشه و مهم هست. خلاصه این مسئله بسیار مهمی است. امیدواریم که ایشون موفق بشه و در ضمن هزینه‌ای که از درآمد این کنسرت هم به دست بیاد برای برگزاری کنسرت‌های بعدی در نقاط مختلف دنیا قراره انجام شه. شاید اولیش در آمریکا باشه، یعنی اینجوری تو ذهنشون هستش که بتونن اولیش رو در آمریکا برگزار بکنن و بعد همینجوری در نقاط مختلف دنیا جایی که ایرانی‌ها زیاد هستن، کانادا، کشورهای مختلف اروپایی، در خود استرالیا بتونن این کنسرت رو برگزار بکنن با
فروش بلیط هایی که یعنی میتونم بگم که موتور این کنسرت های سلسله‌ای از همین اولین کنسرت، از همین پولی که الان قراره جمع بشه تأمین میشه و این موتور روشن میشه. و عرضم به خدمتتون که خود روز 7 آبان، خب خیلی ها فکر میکنن که روز تولد کوروش هست، ولی روز تولد کوروش نیست. روز 7 آبان روزی هستش که روز تولد ایران سیاسی هست، اینجوری بهتون بگم. روزی هستش که کوروش بزرگ بابل رو فتح میکنه و اونجا این منشور اون استوانه گلی رو اونجا اون منشور رو صادر میکنه که خیلی به لحاظ انسانی در جایگاه بالایی قرار داره. یعنی تمام تاریخدانان غیر ایرانی این رو منشور حقوق بشر یا اولین منشور حقوق بشر میدونن. آزادی ادیان و لغو بردهداری دو تا بند خیلی خیلی مهمش هست. آزادی تفکر و لغو بردهداری دو تا از بندهای بسیار مهمش هست و یک سری بندهای دیگه داره که همش انسانی هست، در راستای خدمت به آزادی بشریت هست. و این هستش که میتونه روز موعود خوبی باشه برای نابودی جمهوری اسلامی و تولد دوباره ایران سیاسی. این رو هم در نظر داشته باشین. امیدواریم که شاهد آزادی کشورمون باشیم هر چه زودتر. خیلی اهمیت ایران خیلی زیاد است. ببینید ایران واقعا یک سرزمین جادویی هست. در این سرزمین جادویی قدرت نهفته شده. یعنی حتی 4 تا آخوند ابله بی سواد هم اونجا میذاری باز صاحب قدرت میشه، به خاطر اینکه اون سرزمین قدرت داره. ولی اگر دست آدم فاسد و نادانی مثل آخوند باشه، خب این قدرت در راستای تخریب به کار گرفته میشه و صدمه میزنه به بشریت. اما وقتی که در اختیار انسانهای شریف، انسانهای با وجدان، انسانهای انسان دوست قرار بگیره، میتونه در خدمت به بشریت به کار گرفته بشه و قبلا این نقش رو ایران داشته. امیدواریم که هر چه زودتر برگرده به جایگاه قبلیش. سپاسگزار از توجهتون به این برنامه. تا دیداری و بدرود.